وقتی که به سوی حجر الاسود میرید، اگر امکانیت که پیدا شد بوسه میکنید، امکانیت که پیدا نشد از دور ایستاده به سوی حجر الاسود با دست راست اشاره میکنید. حجر الاسود ترجمهش سنگ سیاه، اصلا سنگ سفید بود. حضرت جبریل وقتی که حضرت ابراهیم علیه السلام همراه فرزندشان اسماعیل بنای خانه کعبه را میکردند، از جنت آن سنگ سفید را فرآوردند و گفتند که این را در کعبه میگذاری و به سبب گناه مردم اون سنگ سیاه گشته است. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم طواف را شروع کردنی شدن، آمده حجر الاسود را با دستشان میمالیدند و بوسه میکردند. بنابراین حضرت عمر رضی الله عنه وقتی که به نزد حجر الاسود آمدند، یا حجر انی اعلم انک حجر، ای سنگ من میدونم که تو سنگ هستی، نه فایده رسانیده میتوانی نه ضرر را از من دور کرده میتوانی. لولا انی رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقبلک ما قبلتک، اگر من نمیدیدم که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم تو را بوسه میکردند، بوسه نمیکردم. یعنی من تو به آن خاطر بوسه میکنم که پیشوای ما، پیغمبری ما، شخصیتی که ما به او اقتدا میکنیم تو را بوسه کرد. دیگه من امکانیت اختیار ندارم، دیگه من امکان ندارم که از بوسه کردن تو روی گردانم. یعنی به همین خاطر و تبعوه لعلکم تهتدون، الله تعالی ما را سپارش داده است که پیروی از پیغمبر کنید، تابع پیغمبر، اقتدا به پیغمبر کنید صلی الله علیه وسلم، تا اینکه هدایت یابید، تا اینکه نجات یابید. یعنی مردم باید همین قدر اعتقاد داشته باشن نسبت این سنگ. ولی ما سنگ را احترام میکنیم، بزرگ میشماریم، برای اینکه پیغمبرها بوسه کردند، دست مبارک پیغمبرها رسیده است و معناش هم وقتی که سلامت میکنید، یعنی که وقتی که دست خود را به کعبه، به حجر الاسود میرسانید، یا اینکه وقتی که امکانیت رفتن نیست، علل خصوص امروزها که خیلی مردم زیاد به زیارت رفتند و امکانیتی به نزدیکی های آن رفتن نیست، در این صورت از دور اشاره میکنید. این معناش چی است؟ این معناش این است که عهد و پیمان میدهید به الله تعالی که یعنی از همین روز اعتباراً، از همین ساعت اعتباراً من عهد و پیمان میدهم که همه فرموده های تو را اجرا میکنم و از نهی کرده های تو باز میستم. بسم الله، به نام الله، الله اکبر، الله عزوجل از همه چیز بزرگ است، گفته شروع میکنید.